سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این بادی رو آموزش دادم که برای سن 6 تا 9 ماه هستش و در پایان ویدیو براتون توضیح دادم که چطور میتونید برای سن 1 سال هم این رو ببافید و چند تا باید دونه سر بندازید و ببافید. این لباس از قسمت یقه شروع میشه، بعد اینجا خط رگلان ها هست، بعد این قسمت ببینید این خطی که اینجا افتاده اینا دونه اضافه شده که این قسمتی که چین لباس هستش روش میفته و مشخص نیستش. بعد این قسمت بافته میشه و قسمت شورت لباس که همه رو در ویدیو براتون توضیح دادم. قسمت پشت لباس به این صورت هست، این قسمت بازه و من بندینک زدم، شما میتونید دکمه هم بذارید. برای بافت این لباس از میل شماره 3.5 استفاده کردم و 2 تا کلاف استفاده کردم. کلاف آلیز بیبی بست من استفاده کردم، 2 تا کلاف کامل استفاده شد. دیگه اندازه ها هم در پایان ویدیو براتون توضیح دادم. امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون بیاد. برای بافت این لباس به 3 تا دکمه هم احتیاج دارید برای این قسمت. بعد اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت بکنید دوستان. برای بافت این لباس از کلاف آلیز بیبی بست استفاده کردم. 3 تا کلاف گرفتم، فکر میکنم 3 تا کافی باشه و از میل شماره 3.5 هم استفاده میکنیم. دوستان برای بافتش که از یقه شروع میشه 66 تا دونه سر انداختم. من این 66 تا رو با یه رنگ دیگه سر انداختم و اینجا گره زدم و نخ رو چیدم، چون در انتها این نخ رو میشکافیم و در میاریم. مهم نیستش که چه رنگی باشه، چون در انتها شکافته میشه. این رو باید به صورت ساده بافی با نخ اصلیمون شروع کنیم به بافت. 1 رج از رو 1 رج از زیر این رو باید ببافیم که اولین رج رو من از رو میبافم. کل دونه ها رو 1 رج از رو و 1 رج از زیر باید ببافیم به این صورت. این رو هم در انتها صفر میکنیم. من این رو از رو میبافم. الان این رج رو باید از زیر ببافیم. دونه اول رو در میارم و کل دونه ها رو از زیر میبافیم. به این صورت باید 5-6 رج ببافیم دوستان. من ساده بافی ها رو انجام میدم، این 5-6 رج رو میبافم، بهتون میگم حالا چند رج بافتم. به این صورت از زیر میبافم. من الان 5 رج بافتم، ببینید 1 2 3 4 5 و همینقدر کافی هستش. و بعد اینجا باید به این شکل ببافیم، چون که میخوایم این 2 قسمت تا بشه و لبش به صورت داربر بیفته. این کار رو انجام بدید. دونه اول رو در بیارید، بعد 1 ژوته بزنید، به این صورت هم بزنید درسته، 1 ژوته بزنید و 2 تا یکی بکنید به این صورت. 1 ژوته 2 تا یکی، 1 ژوته 2 تا یکی، 1 ژوته 2 تا یکی. یک ژوته 2 تا یکی تا انتها به این شکل باید ژوته بزنیم، 2 تا یکی بکنیم. الان به قسمت انتهایی رسیدیم، 3 تا دونه داریم. این قسمت هم 1 ژوته میزنیم و 2 تا دونه یکی میکنیم به این صورت و دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. بعد الان باید دوباره 5 رج ساده بافی کنیم مثل همین قسمت ابتدایی، یعنی 1 رج از رو 1 رج از زیر، 5 رج به این صورت میبافیم. الان این رج رو من یکمش رو براتون توضیح میدم که ژوته ها رو چجوری باید ببافید. ببینید ژوته ها رو به همین صورت میبافیم که گشاد بیفته و سوراخش مشخص بشه به این صورت. تمام دونه ها رو از رو میبافیم به این شکل در میاد. قسمت بالا رو هم 5 رج بافتم. ببینید الان این باید به این صورت ما انجام بدیم. اینو تا بکنیم
به این شکل باید به این شکل در بیاد. بعد با یه میل دیگه شماره همون 3.5 ببینید بیاید این دونه های زردی که اینجا هست اینا رو باید همه رو بگیریم داخل میل بندازیم. حتی حواستون باشه این دونه اول رو هم بگیرید چون باید دونه‌تون دوباره همون 66 تا باشه. نگاه کنید اولین دونه رو فراموش نکنید که اینجا هستش. بعد به ترتیب تمام این دونه های زرد رو به این صورت میگیرم و داخل یه میل میذارم. من این کار رو انجام میدم برای کسایی که مبتدی هستن که بتونن راحت تر این کار رو بکنن، چون که بدون این رنگ هم میشه، یعنی با رنگ خود کانوا هم میتونیم سر بندازیم و دونه ها رو بگیریم، ولی برای اینکه کارمون راحت تر باشه این کار رو انجام میدیم. دونه ها قشنگ مشخص هستش که کدوم دونه ها رو باید بگیریم. اینو تا انتها این رو میگیریم و دونه آخر رو هم فراموش نکنید دوستان. من همه دونه ها رو روی میل میندازم. الان 66 تا دونه رو روی این میل انداختیم. بعد این رو ببینید تا بکنید به این صورت تا بکنید، این دوتا میل رو نزدیک همدیگه بیارید و الان باید این قسمت ها رو به همدیگه وصل بکنیم. در واقع باید دوتا یکی بکنیم، یک دونه از دونه میل بالایی با یک دونه از دونه میل زیر رو باید با هم دیگه دوتا یکی بکنیم. ببینید میل اصلیم اینه، داخل دونه این دونه میکنم با دونه زیری رو با هم دیگه میگیرم و میبافم. ببینید به این صورت و یک دونه خارج میکنم، این دوتا دونه هم از میل در میاد به این صورت. دوباره یک دونه از این دونه با الان جهت این رو درست میکنم. اگه جهت دونه هاتون مثلا دونه هایی که گرفتید درست نیست، جهتش رو اول درست بکنید، بعد این دوتا رو با هم دیگه ببافید. الان دوتا دونه شد. دوباره این قسمت این دونه رو جهتش رو درست میکنم، ببینید این دوتا رو با هم میگیرم. یک دونه از دونه‌ای که سمت خودم هست با یک دونه از دونه های میل زیری رو ببینید به این صورت، بعد میل رو داخل دونه زیری میکنم، نخ رو میکشم بیرون. یک بار دیگه نشون میدم. اگر جهت دونه هاتون درست نیست درستش کنید. دوتا رو با هم دیگه کور میکنم. تا انتها باید این کار رو انجام بدید. ببینید من این رو تا انتها به این شکل انجام میدم. من این رو تا آخر انجام دادم، به این شکل در اومد. الان باید این نخ که اینجا ابتدا سر انداخته بودیم رو با سوزن این رو خارج کنیم، در بیاریمش، بشکافیمش. یعنی نگاه کنید این گره‌ای که اول زده بودم اول اون گره رو باید بازش بکنید به این صورت. همینطوری با سوزن این رو ببینید راحت شکافتنش.
همینطوری تا انتها این رو بشکافید و نخش رو دیگه احتیاجی ندارید. نختون که زیاد میشه میتونید این رو بچینید، بعد به شکافتن ادامه بدید. بافتمون به این شکل در میاد. من این رو همه رو میشکافم. اون قسمت رو من شکافتم. الان بافت ما ببینید به این شکل در اومده. این قسمت رو یک رج از رو باید ببافیم تا برسیم به سمت بعد و بعد براتون توضیح میدم که چه کار باید بکنید. پس این قسمت رو دونه ها رو من میام از رو میبافم یک رج. تمام دونه ها رو از رو میبافم. قسمت آخر وقتی که رسیدید به دونه آخر، نخ رو بیارید سمت خودتون و این دونه رو نبافته وارد میل بکنید که میخوایم این قسمت ها یه حاشیه صاف داشته باشیم. هم این قسمت باید این کار رو انجام بدید، هم این قسمت. و بعد وقتی که بافتتون رو شروع میکنید این دونه رو از زیر میبافیم به این شکل. الان تقسیم بندی ها رو من انجام دادم، براتون توضیح میدم. نگاه بکنید این قسمت ها اینطوری باید به هم دیگه که نزدیک میشه این قسمت میشه قسمت پشت لباس، که برای قسمت پشت لباس نصفش این سمت هستش، نصفش این سمت. بعد میخوام که باز باشه که راحت بتونه کودک یعنی گردنش اذیت نشه. خب این قسمت 9 تا دونه هستش. من اینا رو براتون نوشتم. برای نصف پشت سمت چپ 9 تا دونه، نصف پشت سمت راست هم 9 تا دونه احتیاج داریم. برای خط رگلان هامون 2 تا دونه در نظر میگیریم و برای قسمت آستین 11 تا، برای قسمت جلو 18 تا دونه در نظر میگیریم. به این صورت من الان این کار رو انجام دادم و علامت گذارامو زدم. باید سمت چپ و راست این گیره هایی که اینجا زدیم دونه اضافه بشه، یک رج در میاد. خب بافتمون رو شروع میکنیم. این 2 تا دونه رو که بافته بودم کل بافتمون ساده بافی هستش، فقط بعضی از قسمت ها رو به صورت بافت رکه می بافیم. برای لبه آستین و برای پاچه برای شورتش که براتون بعدا توضیح میدم. خب الان این 9 تا دونه رو من از زیر بافتم. به این قسمت رسیدم، دونه اضافه میکنم. ببینید برای دونه اضافه کردم میتونید به این صورت هم دونه اضافه بکنید. به این صورت هم میتونید دونه اضافه بکنید. بعد به این صورت هم میتونید این نخی که این وسط هستش رو برای این سمت ببینید به این صورت بگیرید و بعد این رو گشادش بکنید و از این سمت ببافید. چون که نمیخوایم سوراخ بیفته به این صورت دونه اضافه میکنیم. گیره رو میندازم این سمت و این 2 تا دونه خط رگلان رو میبافم. دوباره دونه رو میندازم، این گیره رو میندازم این سمت. اینجا هم یک دونه اضافه میکنیم، از همین نخی که بین دونه هامون هست اضافه میکنیم برای این سمت. این بار به این شکل، یعنی میلمون رو از این سمت میاریم وارد میکنیم و از زیر میبافیم به این صورت. خب دوباره دونه هامون رو بافتش رو ادامه میدیم. تا برسیم به خط رگلان بعدی. به اینجا هم رسیدیم. دقیقا مثل همون قسمت دونه اضافه میکنیم به این شکل. رو یک کمی بازش میکنم و این صورت میبافمش.
دوباره گیره ها رو میندازم این سمت، 2 تا دونه خط رگلان رو میبافم، این رو هم میندازم این سمت و بعد این رو هم به همین صورت یه دونه دونه اضافه میکنم. ببینید به این شکل و بعد از زیر میبافم. به همین صورت اینا رو من میبافم. ببینید الان اینجا رو از زیر میبافم، برای قسمت جلو هستش. این قسمت رسیدم به این 2 تا گیره، این سمتش و این سمتش دوباره مثل همونی که براتون توضیح دادم دونه اضافه میکنم، این رو از زیر میبافم، دوباره اینجا یه دونه اضافه میکنم به همون شکل، 2 تا دونه خط رگلان رو میبافم، این قسمت هم یک دونه اضافه میکنم، رجم رو تا اینجا میبافم و دونه نخ رو میندازم سمت خودم، دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم. الان رسیدم به دونه آخر، نخ رو میارم سمت خودم، این دونه رو نبافته وارد میل میکنم. بعد رج بعد دیگه زیاد کردن نداریم، کلا یک رج در میون هستش، باید زیاد بکنیم. قسمت پشت لباس دیگه نباید دونه زیاد بکنیم. این دونه ای رو که نبافته بودم رو میبافم از زیر، بعد کل دونه ها رو توی این سمت با دونه هایی هم که اضافه کرده بودیم باید از رو بافته بشه. الان اینجا ما یک دونه اضافه کرده بودیم دیگه، اینو به همین صورت از رو میبافیم. کل دونه ها از رو بافته میشه. رج بعد دوباره اضافه کردن دونه داریم. خب رج پشت کار رو بافتیم، الان رسیدیم دوباره به رج زیر که دوباره دونه اول بافته میشه. اینا رو از زیر میبافیم تا برسیم به این جدا کننده هایی که گذاشتیم. سمت چپ و راستش دوباره باید دونه اضافه کنیم به همون روشی که اولین بار اضافه کردیم. این رو میگیرم به این صورت و بعد از زیر میبافم به این شکل. دوباره 2 تا دونه خط رگلانم رو میبافم، علامت گذار رو این سمت میندازم، یک دونه هم این سمتش دونه اضافه میکنم. و بعد دوباره بافتم رو ادامه میدم. دوباره رسیدم به اینجا، این سمت و این سمت دونه اضافه میکنم، این سمت دونه اضافه میشه و همچنین این سمتش و این سمت دونه اضافه میکنم. دوباره رج پشت رو از رو میبافم همه دونه ها رو. دوباره رج زیر رو رسیدیم به همین صورت انجام میدیم. یه 8 باری باید به این شکل دونه اضافه بکنید و بعد مراحل رو براتون توضیح میدم. الان این دومین باره که دونه اضافه شده. این قسمت رو انقدر من بافتم 8 دفعه دونه اضافه کردم که اضافه کردن دونه ها رو از این سوراخ هایی که اینجا هست میتونید تشخیص بدید. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 و این هم آخری 8. یا اینکه میتونید از این سمت بشمارید، کلا اینجا 9 تا دونه بود دیگه، 2 4 6 7 8 9. این دونه هایی که این قسمت اضافه شده همون دونه های اضافه شده هستش. ببینید 2 4 6 7 8 دونه اضافه شده. الان سانت میزنم براتون. از این قسمت تقریبا 5 سانت و نیم، یکم بیشتر شده و الان میخوام که این 2 تا قسمت رو ببینید، این 2 تا قسمت رو میخوام به هم دیگه وصل بکنم. دونه ها رو به این صورت میارم جلو. این دونه آخری که این سمت هست با این دونه‌ای که این سمت هستش، اینا رو اگه جابجا بکنیم اینجا یه کمی سفت‌تر وای میسته. این کار رو انجام میدیم. ببینید این دونه رو من در میارم، با این دونه جابجا میکنمش. این دونه رو میذارمش اینجا و بعد میبافم. از زیر به این صورت میبافم. اینجا میشه
ابتدای رجمون. یه علامت گذار اینجا میذارم، ابتدای رجمون هستش و بعد دیگه از اینجا به بعد گرد بافی هستش. هم دیگه رج رو نداریم، همه رو باید از زیر ببافیم. ببینید به این صورت همه دونه ها رو از زیر میبافیم. آخرین باری که این قسمت ها دونه اضافه کردیم رج قبل بود. این رج دیگه دونه اضافه نمی کنیم، رج بعد دونه اضافه می کنیم، یعنی یک رج در میون هستش. الان من این رج رو همه رو از زیر میبافم. توی گرد بافی ساده بافتن به این صورت هستش، همش توی یک جهت هست دوستان. من این رو میبافم. این رج رو بافتیم و رسیدیم به ابتدای رج. این قسمت الان توی این رج باید دونه اضافه بکنیم. من علامت گذارها رو برداشتم چون که دیگه مشخص هستش. خب شروع میکنم بافتم رو. فقط توی گرد بافی حواستون باشه که اگه دونتون پیچ دونه هاتون رو باز بکنید. الان اینا رو همه رو از زیر من میبافم. رج قبل دونه اضافه نشده بود، برای خط رگلان ها توی این رج دونه اضافه میکنیم. خب الان رسیدیم به دو تا دونه خط رگلان. من علامت گذارها رو برداشتم چون که مشخص شده، این دوتا دیگه مشخص هستش. مثل قبل شروع میکنم به دونه اضافه کردن. سمت چپ و سمت راست این دوتا دونه خط رگلانم. بعد به این صورت میبافم. وقتی میگم پیچ دونتون رو باز بکنید، ببینید الان دونه های ما تو گرد بافی به این شکل در اومده. این قسمت که درست بود چون من درستشون کرده بودم، ولی این قسمت رو ببینید به این شکل هستش. شما میلتون رو از این سمت بگیرید ببافید درست در میاد. بعد گندمی ها به همون شکل قبل بالا میره، پس حواستون باشه. الان این دو تا دونه خط رگلان رو بافتم، رسیدم به اینجا. یک دونه هم این سمتش دونه اضافه میکنم. و بعد بافتم رو ادامه میدم تا برسم به دو تا دونه خط رگلان بعدی. به همین شکل دونه اضافه میکنم. رج بعد دوباره دونه اضافه نمی کنم. رج بعدش دوباره دونه اضافه میکنم. یه چند تایی اضافه میکنم، بعد بهتون میگم که چقدر اضافه کردم و چند سانت شده. الان من اینقدر بافتم دوستان. ببینید 15 مرتبه از این ابتدایی که بشماریم دونه اضافه شده. از اینجا هم که این قسمت هستش، ببینید این دوتا دونه خط رگلان هستش. قبلش ابتدا که شروع کرده بودیم 9 تا دونه داشتیم. 2 4 6 7 8 9. از اینجا به بعد دونه هایی هستش که اضافه کردیم. ببینید 2 تا 4 تا 6 تا 8 9 10 11 12 13 14 15 تا هستش و اینجا ابتدای رج هست. این قسمت رو من یک رج رو از رو میبافم که به صورت بافت رکن مشخص بشه و بعد این قسمت رو میخوایم بذاریم موقعی که چین هاش رو میخوایم درست بکنیم. خب این قسمتی بودش که دونه اضافه کردم، 15مین بار رو دونه اضافه کردم. بعد دیگه این قسمت نمیخواد دونه اضافه بکنیم، به صورت رو یک رج میبافم به این شکل. این رو به همین صورت دیگه نیازم نیست پیچ دونه ها رو باز کنیم چون که میخوایم از رو ببافیم. ببینید این یک رج رو کامل میبافیم تا برسیم به اینجا و بعد اضافه کردنامون رو دوباره رج بعد شروع میکنیم. این رج رو کامل از رو بافتم و رسیدم به ابتدای رج. توی این قسمت دیگه مثل قسمت بالا ادامه میدیم، یعنی دونه هامون رو از زیر میبافیم و اون رج قبل اضافه کردن نداشتیم. این رج باید دونه اضافه بکنیم و دقیقا مثل همون قسمت های بالا که یه رج در میون دونه اضافه می کردیم این کار رو انجام میدیم تا اضافه کردنامون دونه 19 دفعه 20 دفعه دونه اضافه بکنیم کافی هستش. الان این بار که اضافه بکنیم میشه 16مین دفعه. باید تا 19 دفعه یا 20 دفعه این کار رو انجام بدیم.
فقط همین یک رنج رو به این صورت بافتیم دوستان. حتی این قسمت هایی هم که خط رگلان بود رو از رو بافتیم. خب الان رسیدیم به این قسمت. این دو تا دونه خط رگلانمون هستش و بعد مثل همون قبل دوباره دونه اضافه میکنیم. یک دونه از این وسط میگیرم، به همون صورتی که قبلا دونه اضافه میکردیم دونه هامون رو اضافه میکنیم و بعد این دوتا رو هم از زیر میبافم. یک دونه هم این سمتش دونه اضافه. به این صورت و بافتم رو ادامه میدم تا برسم به خط رگلان های بعدی و اضافه کردنم رو انجام میدم. رج بعد دوباره اضافه کردن نداریم، به همین صورت انجام میدیم تا وقتی که این قسمت این سوراخ های کوچیکی که اینجا به وجود اومده بشماریم 19 تا باشه. این کارا رو من انجام میدم. این قسمت رو من اضافه کردن رو انجام دادم. 20 دفعه دونه اضافه کردم اینجا. بعد ببینید بخواید بشماریدم از این سوراخ هایی که اینجا تشکیل شده بشمارید. این تا اینجا آخرین باری که اضافه کردم 20مین دفعه بود. بعد الان باید آستین ها رو جدا بکنیم. من این رو اندازه بگیرم. خط رگلانو از یقه تقریبا 14 سانتی متر شده. بعد الان تا اینجا بافتم. این آخرین باری که دونه اینجاها اضافه کردم 20مین دفعه بود. بعد الان این قسمت رو باید ببافیم تا برسیم به حلقه آستین. دیگه حلقه آستین رو فقط باید ببافیم و تمامش بکنیم. خب الان من این قسمت رو میبافم. دیگه اضافه کردن نداریم. این قسمت رو از زیر میبافم تا برسم به حلقه آستین. الان رسیدیم به این دو تا دونه خط رگلان که یک دونش رو میندازم برای قسمت پشت به این صورت و یک دونش هم برای قسمت جلو، قسمت آستین در نظر میگیرم و میبافم. حالا آستین رو باید ببافم. ببینم اگر که گشاد باشه دونه هم باید کم بکنیم بعد از اینکه چند رج ببافیم. الان قسمت آستین رو من میشمارم با این یک دونه خط رگلان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. اینجا میشه 30. سی و هفت 38 39 40 48 49 50 51 52. یک دونه از این دونه های خط رگلانم میندازم اینجا 53. حالا فقط باید این 53 تا دونه رو ببافیم. برمیگردیم دیگه. میتونید با یه میل دیگه هم ببافید ولی من باز همین میل استفاده میکنم. بعد شروع میکنم به بافتن. دوباره ساده بافی هستش چون دیگه گرد بافی از حالت گرد بافی در اومده. باید یک رج از رو یک رج از زیر ببافیم. الان این رج رو من از رو میبافم.
رج بعد هم از زیر بافته میشه به همین ترتیب. یک رج از روی یک رج از زیر میبافیم. بعد اگر جایی کم کردن داشت من براتون توضیح میدم. اگر آستینمون گشاد بود باید سمت چپ و سمت راستش دونه کم بکنیم. خب الان داریم میرسیم به، ببینید این دوتا دونه خط رگلان، یکیش 1 2 3 4 تا دیگه باید ببافم تا درست بشه. وقتی که بافتیم دوباره برمیگردیم. الان فقط باید این دونه های آستین رو ببافیم. من این قسمت رو میبافم. آستین رو به همین صورت ساده بافتم و دیگه دونه کم نکردم. تصمیم گرفتم که وقتی که به مچ رسیدم اینجا دونه کم بکنم. الان اندازه‌هاش رو بهتون میگم. ببینید از قسمتی که شروع کردیم برای بافت آستین از زیر بغل 17 سانتی متر شده. 17 سانتی متر شده و الان یه 7-8 رج دیگه، یه 8 رج ببافیم برای قسمت آستین. برای مچ آستین کافی هستش. این قسمت دونه کم میکنیم. هر 5 تا دونه که بافتید یه دونه کم میکنیم. حالا همین تقریبی هم میشه. دونه اول رو در میارم، 2 تا 3 4 و اینجا یه 2 تا یکی میکنم. الان یک دونه کم کردم. دوباره 1 2 3 4 5 یه 2 تا یکی هم اینجا میکنم. این کار رو انجام میدم که برای مچ کمی تنگ تر وایسه. 1 2 3 4 5 الان این سومی. 1 2 3 4 5 اینم چهارمی. 1 2 3 4 5 این پنجمی. 1 2 3 4 5 اینم ششمی. 1 2 3 4 5 اینم هفتمی. همینقدر کافیه. بعد بقیه دونه ها رو میبافم. خب الان این یک رج به این صورت بافتم. رج بعد از زیر میبافم. دیگه به صورت بافت رکه میبافم، یعنی همه رج ها رو از زیر میبافم. یه چند رج میبافم و بعد دیگه باید اون رو کور بکنیم، همه رو از زیر. این قسمت رو 8 رج بافتم. الان ببینید 1 2 3 4 تا بافت رکن هست که من این رو کور کردم، ولی گفتم توضیح بدم کور کردنشم که مخصوص بافت رکن هست که به این شکل در میاد. نگاه کنید این قسمت روی کار هست و این قسمت پشت کار به این شکل در میاد و دیگه به صورت گندمی نمیفته. این رو براتون توضیح میدم. کور کردنی هستش که مخصوص بافت رکن هست. ببینید اگر نخ شما سمت خودتون بود، اول نخ رو بندازید سمت زیر. بعد این دونه اول رو وقتی نخ رو انداختید سمت زیر بندازید روی میلتون. بعد دونه دوم رو از زیر دونه اول بکشید بیرون. ببینید دونه دوم رو از زیر دونه اول به این صورت بکشید بیرون و بعد این رو ببافید. برای اینکه بافتمون راحت تر باشه نخ رو به این صورت بگیرید و از این دونه در بیارید. این رو آزاد کنید این دوتا رو. بعد این رو یکم بکشید و محکم کنید. دوباره این دونه رو از این جهت بندازید روی میل. دونه دوم رو دوباره در بیارید، یعنی تکرار هستش. این رو دوباره ببافید. این دوتا رو خارج کنید. یکم این رو میکشم
دوباره میلم دونم رو میندازم داخل میل، دونه دوم رو در میارم، این رو یه دور میبافم، ببینید دوتا رو خارج. به همین صورت تا انتها این رو به این شکل کور میکنیم. وقتی که کور کردی بافتمون به این شکل در میاد. من این رو کور میکنم، بعد آستین بعد رو با هم شروع میکنیم. این آستین رو میدوزم، این آستین رو به این صورت بافتیم و دوختم. دوختش هم آسون هستش، روی هم دیگه بذارید و از لب بدوزید. بعد که ببینید از این جا که علامت گذار هست ما شروع کرده بودیم، بافتمون رو شروع کردیم، رسیده بودیم به حلقه آستین رو بافتیم، تموم کردیم. الان رسیدیم به قسمت جلوی کار. اینجا رو باید یه نخ اضافه بکنیم، قسمت جلو رو ببافیم تا برسیم به آستین های این قسمت و آستین های این قسمت رو هم دقیقا مثل همین قسمت ببافیم. الان من یک نخ اضافه میکنم اینجا، ببینید یک دونه از این سمت میگیرم، از همین دونه‌ای که اینجا هست، یکم بیارم جلو، از همین پر گندمی که اینجا هست ببینید این رو از زیر ببافید به این صورت. بعد یک دونه هم از این گندمی این قسمت، این رو بندازید روی میل و بعد این رو از زیر ببافید. اینجا دو تا دونه اضافه کردیم. جهتش رو اینوری بکنید که بتونید ببافید. به این صورت یک دونه این سمت یک دونه این سمت و بعد بافتتون رو ادامه بدید تا برسید به قسمت آستین. اون قسمت آستین رو دونه ها رو الان این قسمت ببینید به این شکل در اومد. این دونه ها رو میبافم تا برسم به آستین. بعد یک دونه از دونه های خط رگلان رو برای آستین در نظر میگیرم، یک دونه از این دونه های خط رگلان رو برای آستین در نظر میگیرم و فقط این قسمت رو میبافم، آستین رو دقیقا مثل همین. الان من این کارا رو انجام میدم، آستین رو میبافم و بعد قسمت های بعدی رو براتون توضیح میدم. دوستان الان این قسمت آستین رو هم بافتم، دو تا آستینا کامل شد و الان لباس ما به این شکل در اومده. قسمتی که بافته نشده فقط این نصفه پشت هستش. اینجا باید یک نخ اضافه بکنیم. ببینید یک نخ اضافه میکنیم و دقیقا مثل همین قسمت آستین که دو تا دونه گرفتیم باید دو تا دونه از این قسمت ها در بیاریم. یه دونش رو از گندمی هم این قسمت در میاریم دقیقا مثل همون قسمتی که براتون توضیح دادم و از زیر میبافیم. یک دونه هم از این گندمی بغل این دونه به این صورت در میارم و این رو هم از زیر میبافم به این شکل و بعد بافتم رو ادامه میدم. یه 3 رج به شکل گرد بافی میبافم دوستان. الان این تا اینجا میبافم، کلا یه دور بافتمون تموم میشه. بعد از اینجا که دوباره شروع میکنم بعد کل دونه ها تو گرد بافی از زیر هستش. یه 3 رج به این شکل میبافم و بعد اضافه کردن رو براتون توضیح میدم.
اون سرجی که گفتم رو بافتم. بعد الان باید دونه اضافه بکنیم چون که میخوایم این قسمت تا پایین به صورت چیندار وایسه. لباسمون به این مدلش به این صورت هستش. برای اینکه چیندار وایسه باید دونه اضافه بکنیم. ببینید اولین دونه رو اول که میخوایم دونه اضافه بکنیم باید جهت دونه هامون رو تغییر بدیم چون تو گرد بافی هستش. جهتش رو به این شکل در بیارید. دونه‌ای که میخوایم اضافه کنیم درستش بکنید و بعد یک دونه ببینید از زیر ببافید این دونه رو و بعد از بغلش به این صورت از بغلش هم یک دونه دیگه ببافید. پس زیاد کردنمون به این شکل است که به این شکل که دونه اضافه میکنید این گندمی که اینجا هست به همین صورت ادامه پیدا میکنه و یک دونه این بغل اضافه میشه و بعد یک دونه رو به شکل ساده ببافید. یعنی از زیر میبافم. بعد دونه بعدی رو دوباره دونه اضافه میکنم. جهتش رو درست میکنم. یک دونه میبافم. بعد یک دونه هم از این سمت میبافم تا انتها به این شکل هست. یک دونه رو ساده میبافم. یک دونه رو دونه اضافه میکنم. اول جهتش رو تغییر میدم. از زیر میبافم. یک دونه هم از این سمتش. این رو تا انتها به این شکل دونه هام رو اضافه میکنم. یک دونه رو میبافم. جهت این رو تغییر میدم و دونه اضافه میکنم. ببینید میل رو به این شکل بگیرید و این رو ببافید. یه دونه میبافم. یک دونه هم از این سمت دونه اضافه میکنم. این رو تا انتها من دونه رو اضافه میکنم و بعد دیگه به شکل گرد بافی بدون هیچ تغییری باید ببافیم. من میبافم این رو. دونه که اضافه کردم بافتم رو به شکل بافت ساده تو گرد بافی از همه رو از زیر میبافم. بعد بهتون میگم که چند سانت بافته. این قسمت هایی که میخواید دونه اضافه بکنید به این شکل هم ساده تر هستش. میتونید دونه هاتون رو اضافه کنید. دیگه نیازی نیستش که جهتش رو تغییر بدید. به این شکل که ببافید الان براتون میخوام توضیح بدم خودش جهتش تغییر میکنه و درست در میاد. ببینید میل رو از این سمت بگیرید. یک دور ببافید و یک دونه هم از این زیرش ببافید. به این صورت هم ببافید. ببینید دونه هاتون به همین شکل در میاد. این گندمی به این شکل میره بالا و یک دونه هم کنارش اضافه میشه. یعنی دیگه نمیخواد دونه رو مثلا خارج بکنید و جهتش رو تغییر بدید. اگر اون روش هم براتون آسان تره همون هم میتونید استفاده کنید. ولی این روش هم هستش. ببینید یک بار دیگه نشون میدم. میل رو از این سمت داخل دونه بکنید. یک دونه ببافید و بعد دوباره از این قسمتش بگیرید. ببینید این قسمت میل رو اینی که بافتید از این قسمت بگیرید ببافید. این ساده تر هستش. دوتاش هم یه جور در میاد. هر کدوم که راحت تر هستید میتونید انجام بدید. ببینید به این شکل یک دونه ساده میبافم. به این صورت دونه اضافه میکنم. خب به این صورت دونه ها رو من اضافه میکنم. این قسمت رو ساده بافی رو انجام دادم که الان سانت میزنم از زیر بغل تا این قسمت 19 سانتی متر شده. بعد از اینکه 19 سانتی متر رو بافتیم باید تقسیم بندی بکنیم و قسمت شورت لباس رو ببافیم. ببینید قسمت جلوی لباس باید کمتر باشه از قسمت پشت لباس. ببینید من تقسیم بندی ها رو انجام دادم. از قسمت پشت باید شروع بکنیم. الان تا اینجا رو بافتم. ببینید 30 تا دونه برای قسمت پشت در نظر گرفتم. این همون علامت گذاری هستش که برای خط وسط ببینید این قسمت بود. این علامت گذار رو که گذاشته بودیم 15 تا دونه این سمتش در نظر میگیریم. 15 تا دونه این سمت در نظر میگیریم.
که الان من این قسمت رو براتون سانت میزنم. ببینید 12 سانتی متر هستش. بعد دونه ها رو از اینجا میشمارم، 66 تا دونه در نظر میگیرم. کل دونه های من 188 تا هستش. 66 تا دونه برای پاچه شورت و قسمت جلو یه 4 تا دونه کمتر از قسمت پشت در نظر میگیریم. اینم الان من سانت میزنم. اینجا مثلا 10 سانته، 10 و نیم سانت هستش و 26 تا دونه در نظر میگیرم. پس اون قسمت 30 تا دونه هست، این قسمت 26 تا دونه و برای پاچه این سمت هم 66 تا دونه در نظر میگیریم و الان بافت رو براتون توضیح میدم. این قسمت هایی هستش که باید دونه کم بکنیم. این علامت گذار رو دیگه احتیاج حالا میذارم، بعد برمیداریم. برای کم کردن دونه سمت چپ و راست اینجا اینو بذارم. اولین دونه رو میبافیم و تو دونه های بعدی 2 تا دونه بعدی رو 2 تا یکی میکنیم. جهتش رو من تغییر میدم به این صورت و بعد این رو 2 تا یکی میکنیم به این شکل. دونه ها رو میبافم. دیگه به این علامت گذاری هم که وسط گذاشتیم نیازی نیست، رسیدم بهش اون رو برمیدارم. این رو برمیدارم، بافتم رو ادامه میدم تا برسم به 3 تا دونه آخر سمت علامت گذارم و اونجا هم یک دونه باید کم بکنیم به این صورت. میبافم. خب الان رسیدیم به این 3 تا دونه. این دونه ها رو به این شکل، این دونه هایی که این سمت هست برای اینکه گندمیاش درست در بیاد دیگه نیازی نیست در بیارید، جهت دونه رو تغییر بدید. به همین شکل 2 تا یکی بکنید درست در میاد. ببینید از این سمت بگیرید و 2 تا یکی بکنید. ببینید گندمی به این شکل در میاد و دونه آخرش رو هم ببافید. علامت گذار رو میذارم این سمت. الان رسیدیم به قسمتی که برای پاچه های شورت هستش. بعد اینا رو باید 2 تا یکی بکنیم. یکی میتونید جهتش رو تغییر بدید. ببینید به این صورت جهتش رو تغییر بدید و 2 تا یکی بکنید. 2 تا یکی هایی که اینجا میکنید و حتما حواستون باشه نختون رو سفت بکشید که بینشون فاصله نیفته. بعد یکی دیگه هم میتونید به این شکل از این سمت که براتون توضیح دادم 2 تا یکی بکنید. ولی دونه ها رو حواستون باشه این قسمت باید خیلی محکم بکشید وگرنه فاصله میفته. حالا هر کدومشو که راحت تر هستید میتونید انجام بدید. به این شکل من اینا رو 2 تا یکی میکنم تا برسم به قسمتی که علامت گذاشتم. این قسمت رو کل دونه ها رو 2 تا یکی کردم و رسیدم به این علامت گذار و این قسمت وسط. برای قسمت وسط هم مثل همون قسمت باید یک دونه سمت چپ یک دونه سمت راستش کور بکنیم که دونه اول رو از زیر میبافم. این 2 تا دونه رو جهتش رو تغییر میدم و 2 تا یکی میکنم به این شکل. 2 تا یکی میکنم و کل دونه ها رو میبافم تا به 3 تا دونه آخر برسم. به این شکل. خب الان رسیدم به 3 تا دونه آخر. این 2 تا دونه رو
دوتا یکی میکنم به این شکل و دونه آخر رو هم از زیر میبافم، علامت گذار رو این سمت میذارم و رسیدم به این قسمت پاچه ها که باید کل دونه ها رو مثل همون سمت دوتا یکی بکنیم. شروع میکنم به دوتا یکی کردن. فقط حواستون باشه که این قسمت رو باید سفت‌تر از بقیه قسمت ها ببافید. ببینید به این صورت بکشید. کل دونه ها رو دوتا یکی میکنم. خب الان کور کردن های این قسمت هم انجام دادم، دوتا یکی ها رو منظورم انجام دادم و رسیدیم الان به این دونه های برای قسمت پشت. الان فقط این دونه ها رو باید ببافیم. این دونه ها رو میبافیم و یک رج در میونم باید دونه کم بکنیم. این رج اول رو بدون اینکه دونه کم بکنیم من یک دور از زیر میبافم. دیگه اینجا گرد بافی نیست، یک رج از زیر بعد یک رج از رو باید ببافیم. دیگه الان اینجا فقط چون این دونه ها رو میخوایم ببافیم از حالت گرد بافی دیگه در اومده. الان توی این رج کور نمی کنم چون که قبلش کور کرده بودم سمت چپ و راست و یک رج همه دونه ها رو از زیر میبافم. میتونید از یک میل دیگه هم استفاده بکنید. این رج رو از زیر، رج بعد از رو، بعد رج سومش رو دیگه دونه کم میکنیم. خب الان من این علامت گذار رو بر میدارم. میتونم از یک میل دیگه هم استفاده بکنم و بعد دونه اول رو در میارم. این دونه های اول رو هم سفت بکنید. بعد این رج رو از رو میبافم. اینو میبافم. الان دیگه فقط همین دونه ها بافته میشه و رج رفت و برگشتی هستش. برمیگردم. الان توی رج سوم که رسیدم دونه کم میکنم. دونه اول رو در میارم، سفتش میکنم و اینجا دوتا یکی میکنم. یک دونه این سمت، یک دونه هم سمت دیگه. حواستون باشه این دوتا دونه ها سفت باشه چون که بعدش میخوام از اینجاها دونه بگیریم برای بافتمون شل نباشه. خب این رو میبافم. وقتی که نمای روی لباس به سمت خودتون هست کور کردن ها رو باید انجام بدید. رج پشت دیگه نمیخواد دونه کم بکنید. خب این رو میبافم تا برسم به 3 تا دونه آخر. خب الان رسیدم به 3 تا دونه آخر. میایم اینا رو میتونید به این صورت جهتش رو تغییر بدید و بعد از این سمت این رو دوتا یکی بکنید. کلا باید طوری دوتا یکی بکنید که گندمیتون جهتش درست وایسه. بعد دونه آخر رو هم به این شکل از زیر ببافید و محکمش کنید. رج پشت کار بدون تغییر از رو بافته میشه. دونه اول رو سفت کنید. خب رج پشت کار دوباره اینا تکرار هست دوستان. این بافته میشه. دوباره رج بعد باید سمت چپ و راست دونه کم بکنیم. من به این صورت کم کردنم رو انجام میدم. ببینم چند تا باید کم بکنیم و بهتون میگم. الان بافت ما به این شکل در اومده. من 6 دفعه کور کردم. ببینید دوستان یک بار اینجا کور کردم، یک بار اینجا تو رج هایی که از زیر میخواستم ببافم، یک رج در میون کور کردم، 6 دفعه کور کردم. بعد الان ببینید این که سانت میزنیم 8 سانت باشه کافی هستش. الان این قسمت 8 سانت شده. خب همین قسمت کافی است دیگه. کور کردن انجام نمیدیم. به شکل ساده بافی یک رج از زیر یک رج از رو باید یه چند رجی ببافیم که من بعد اندازش رو بهتون میگم. تقریبا یه
حالا من میبافم بعد سانت میزنم بهتون اندازه رو میگم. 2 دونه اول رو سفت فقط کنید. خب پس یک رج از زیر یک رج از رو بدون اینکه دونه کم بکنیم این رو میبافیم. خب این قسمت رو بدون اینکه دیگه دونه اضافه بکنم من یه چند رجی بافتم که کلا از ابتدایی که کارمون رو شروع کردیم یه 8 سانتی متر شده که همین قدر کافیه. فقط دقت کنید که این برای قسمت پشت هست که بافتیم و قسمت پشت بیشتر باید باشه از قسمت جلو، یعنی اگر ما قسمت جلو رو بخوایم ببافیم یه چند رجی باید کمتر ببافیم از قسمت پشت، چون که برای قسمت پشت بعد از اینکه بافت رکنمون رو بافتیم میخوایم جا دکمه بزنیم و این قسمت پشت هستش که بر میگرده سمت قسمت جلو و بسته میشه، یعنی دکمه ها قسمت جلو دوخته میشه، اینجا جا دکمه هستش. من میخوام به این صورت ببافم. خب الان نوبت میرسه به اون قسمت که باید اون رو هم دقیقا مثل همین ببافیم. این دونه ها رو من روی یه میل دیگه گذاشتم و دیگه به اینا فعلا کاری نداریم. این رو میندازم این سمت و برای اینکه اون سمت رو ببافیم دونه ها رو باید بیاریم داخل این میل بذاریم. ببینید همینطوری بدون اینکه کار خاصی انجام بدیم دونه ها رو یکی یکی میفرستیم داخل این میل و تا به اون قسمت برسیم و اون قسمت رو هم باید دقیقا مثل همین قسمت ببافیم. دونه ها رو داخل این میل انداختم و الان باید فقط این قسمت رو ببافم. دقیقا مثل همون قسمت هستش. من الان یک نخ اینجا گره زدم به این شکل، ببینید یه نخ وارد کنید و گره بزنید و بعد این رج که خب نباید دونه اضافه بکنیم، رج اول و رج پشتم که دونه اضافه نمی کنیم کلا این دو رج رو میبافیم و رج سوم دونه اضافه میکنیم، یعنی دقیقا مثل همون قسمت. میتونید ویدیو رو بزنید عقب و اون قسمت رو یک بار دیگه نگاه بکنید که دقیقا این قسمت رو بتونید ببافید دوستان. دیگه این رو میبافیم تا این قسمت برمیگردیم و بعد رج بعد دونه کم میکنیم. فقط حواستون باشه که برای این قسمت بعد از اینکه 6 مرتبه دونه کم کردید بعد دیگه میخواید بافت ساده‌تون رو ادامه بدید به اندازه 1 سانت 2 سانت 1 سانت 1 سانت و نیم کمتر از قسمت پشت ببافید. این قسمت رو من بافتم. ببینید دوستان این قسمت من 5 تا دونه کم کردم، قسمت پشت 6 تا، این قسمت یه دونه کمتر از این سمت یه دونه هم این سمت، یعنی 5 تا دونه کور کردم و قسمت پشت رو ببینید یه 4-5 رجی بیشتر از قسمت جلو هستش، چون که قسمت پشت جا دکمه میخوره و میخوام برگرده به سمت قسمت جلوی کار که اینجا دکمه ها رو باید بدوزیم و قسمت پشت جا دکمه. بعد که این قسمت رو بافتیم دیگه نیازی نیستش که نخ رو بچینید، از همین نخ باید استفاده بکنیم و این قسمت ها باید دونه بگیریم. قسمت ها دونه میگیریم، این قسمت جلو تعداد دونه ها باید با هم برابر باشه و قسمت پشت که بیشتر هم هست تعداد دونه ها هم با هم باید برابر باشه. حالا چون که من میخوام این قسمت رو از اینجا به بعد از رو ببافم تمام دونه ها رو، دیگه نمیام از اینجا دونه بگیرم، از این سمت دونه میگیرم و بعد از این قسمت شروع میکنم به بافتن. برای دونه گرفتنم ببینید از همین گندمی هایی که اینجا میبینید یکی یکی بگیرید. یکی الان یه دونه اینجا میتونم بگیرم، ببینید 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 7 تا 8 تا 9 10 11 12 13.
همینقدر کافی هستش. و بعد نخ من الان اینجا هستش، درسته؟ من یک علامت گذار اینجا میزنم و بعد نخ رو میارم سمت خودم و دونه هایی رو که گرفتم از رو میبافم به این صورت. اینجا هم خیلی شل نبافید. 2 تا 3 4 به این شکل، چون که میخواستم از رو ببافم به این صورت دونه گرفتم. اینا رو میبافیم دونه هایی که گرفتیم تا برسیم به قسمتی که باید 2 تا یکی بکنیم. خب اینم جزء دونه هایی که گرفته بودیم. به این شکل در میاد دوستان، ببینید. خب الان این قسمتم دونه رو من گرفتم از رو میبافم. الان رسیدیم به این قسمت که قبلا 2 تا یکی کرده بودیم. الان این قسمت هم باید از رو ببافیم. من 2 تای اول رو 2 تا یکی نمی کنم چون که نمیخوام خیلی تنگ بشه اینجا. این 2 تا رو از رو میبافم و بعد از اینجا شروع میکنم به 2 تا یکی کردن. اینا رو هم سفت میبافم که فاصله بینشون نیفته. اینا رو تا قسمتی که دوباره میخوایم دونه بگیریم 2 تا یکی میکنیم به این شکل. من این کار رو انجام میدم. این قسمت 2 تا یکی ها رو انجام دادم، بعد 2 تا دونه آخر رو دیگه 2 تا یکی نکردم و از رو بافتم. دوستان قسمت جلو رو 5 دفعه من گفتم که باید دونه کور بکنیم، یعنی 10 تا دونه میشه. الان رسیدیم به این قسمت. این قسمت هم باید دونه بگیریم. ببینید این فضاهای خالی که اینجا هست اینا باید همه دونه گرفته بشه تا بافتمون تمیز در بیاد. حالا برای اینکه دونه بگیریم، چون میخوام از رو ببافم، ببینید بعد دقت بکنید که تمیز کارتون بیفته. الان ببینید این پشت یه نخ میبینم، این رو من میتونم اینطوری ببافمش. ببینید به این صورت، این رو به این صورت میتونم یه دونه اینطوری بگیرم و بعد این رو از رو میبافم، بعد محکمش میکنم. الان اینجا شد یک دونه گرفتم. بعد حتی میتونم از این میل دیگه استفاده بکنم برای دونه گرفتن. یک دونه میام اینجا یه دونه از این گندمیا رو میگیرم، بعد این رو میبافم. این 2 تا دونه. دو تا. خب بعد دوباره اینجا رو نگاه میکنم، یک دونه از اینجا اگه بگیرم کارم درست در میاد. 2 تا، این 3 تا، 3 تا. اینجا هم ببینید فضای خالی هستش. یه دونم از گندمی اینجا میگیرم، اینم 4 تا. اینجا این 5 تا. این قسمت دونه ها بیشتر میشه. 5 تا. یه دونه از گندمی اینجا، 6 تا. ببینید به این شکل در اومده. 7 تا. 8 تا. 9 تا. 10 تا.
11 تا. چون که میخوام از رو ببافم دوستان به این شکل دونه میگیرم، ولی نه اگه میخواستم از زیر ببافم از همونجا شروع میکردم به این صورت گندمی ها رو میبافتم. 11 تا، 12 تا، 13 تا، 14 تا، 15 و اینم 16 تا دونه. خب دونه آخر باز شده، درستش 16 تا دونه گرفتیم برای این قسمت که باید این قسمت هم 16 تا دونه بشه دوستان، حواستون باشه. خب الان رسیدم به دونه های این قسمت. این قسمت رو هم باید از رو ببافیم. به همین صورت اینا رو از رو میبافم. وقتی که بافتمون گرد بافی شد، توی گرد بافی برای بافت رکن یک رج از زیر یک رج از رو هستش، ولی تو بافت رفت و برگشت یا همه دونه ها رو باید از زیر ببافید یا همه دونه ها رو از رو، ولی تو گرد بافی متفاوت هستش. خب این رج رو میبافم، این رو سفتش میکنم، همینجا یه گره میزنم. دوباره رسیدیم به این قسمت دوستان. ببینید دوباره دونه باید بگیریم، دقیقا مثل همون قسمت هایی که براتون توضیح دادم، دیگه نیازی نیستش که توضیح بدم. بعد دوباره رسیدیم به این قسمت. این قسمت دو تا دونه اول رو از رو میبافید و دو تا یکیاتون رو انجام میدید و بعد این قسمت رو هم دونه میگیریم و این دونه هم در اومده از میل. این قسمت رو هم از رو میبافیم تا برسیم به ابتدای رج. من این دونه ها رو الان درست میکنم، این قسمت هایی که براتون توضیح دادم میبافم و بعد گرد بافی رو که برای بافت رکن هست براتون توضیح میدم. الان کل دونه ها رو بافتم، بعد این دونه هایی هم که این قسمت بود رو از رو بافتم و رسیدم به این علامت گذاری که گذاشته بودم. الان ببینید یک رج همه از رو بافته شده، بعد دیگه کار خاص دیگه ای نداره جز اینکه باید بافتمون رو رکن ببافیم، اما به صورت گرد بافی. الان ببینید این قسمت به این صورت هستش. باید پس الان این قسمت رو از زیر ببافیم. از این به بعد یک رج از زیر یک رج از رو، کلا 5 تا یا 6 تا بافت رکن هم داشته باشیم کافی هستش. فقط باید جا دکمه رو براتون توضیح بدم. بعد از اینکه 2 تا یا 3 تا بافت رکن داشتید باید جا دکمه بزنیم که اون رو براتون توضیح میدم. الان این قسمت رو دیگه بدون اینکه کار خاصی انجام بدید فقط از زیر میبافید تا برسید به این علامت گذار. بعد که رسیدید به این علامت گذار رج بعد از رو میبافید. به این صورت همه رو باید ببافیم. من به جا دکمه که رسیدم براتون توضیح میدم. الان رج زیر رو که بافتیم و دوباره رسیدیم به این علامت گذار، این رج نخ رو باید بیارید سمت خودتون و دونه ها رو باید از رو ببافید به این صورت. ببینید بافت رکن به این شکل هستش. یه توضیحی بدم، این قسمتی که دونه گرفتید، این قسمت ها اگر دیدید، ببینید الان برای من به این شکل در اومده، اگر دیدید برای شما خیلی باز میشه باید جهت دونه هاتون رو تغییر بدید که بافت منظمی داشته باشید، به این صورت داشته باشید. بعد نگاه بکنید ببینید چطور دونه رو بگیرید که سوراخ نیفته دوستان. یعنی همون شکلی که من براتون توضیح دادم درسته، ولی اگر یه وقتی جهت دونه هاتون اشتباه باشه اونجا بافتتون ترتمیز در نمیادش. به این صورت این رو میبافم.
این قسمت میخوام جادوگمه رو براتون توضیح بدم. ببینید وقتی که رسیدید به قسمت پشت لباس، ببینید به قسمت پشت لباس که رسیدید و 2 تا بافت ریکن دارید. الان اینجا رج قبلش رو از زیر بافته بودم، الان دارم از رو میبافم این رج رو. کلا 30 تا دونه داشتیم که 12 تا دونه کلا کم کرده بودیم، 18 تا دونه مونده بود. الان این 18 تا دونه های قسمت پشت برای این قسمت هستش. ببینید اگر بخواید تشخیص بدید، از اینجا ما دونه گرفته بودیم، میگه قشنگ مشخص هست از این سمت و اینم از این سمت. این 18 تا دونه رو ما میخوایم که این قسمت 3 تا جادوگمه باز کنیم. تقسیم بندی که بکنیم به صورت 3 تایی درست در میاد. ببینید 1 2 3 تا دونه میبافید، یه 2 تا یکی میکنید، چون که بافتمون اینجا از رو هستش، از رو هم 2 تا یکی بکنید. یه 2 تا یکی میکنیم، یه ژوته میزنیم، دوباره 3 تا میبافم، 1 2 تا 3. بعد یه 2 تا یکی میکنم، یه ژوته میزنم، 3 تا میبافم، 1 2 3. یه 2 تا یکی میکنم، یه ژوته میزنم، اینم سومین جادوگمه و 3 تا دونه هم آخر میمونه که اون رو هم از رو میبافم. به این صورت این رو از رو میبافم و بافتم رو ادامه میدم. این قسمت ها از رو هستش. بافتم رو ادامه میدم. یه 3 تا دیگه بافت رکن داشته باشیم کافی هستش. بعد از جادوگمه‌مون 2 تا یا 3 تا دیگه بافت رکن داشته باشیم دیگه باید دونه ها رو کور بکنیم. این قسمت من دارم دونه ها رو از زیر میبافم و رسیدم به این ژوته هایی که برای جادوگمه زده بودیم. این رو میتونید هم از زیر ببافید هم از رو ببافید دوستا، فرقی نمیکنه. اگر از رو ببافید ببینید به این شکل در میاد، یکم بزرگتر میشه و بعد بقیه دونه هامون از زیر هستش، این سمت به این شکل در میاد، فرقی نمیکنه. این رو بهتون گفتم که بتونید این قسمت رو بدونید که چه کار باید بکنید. این قسمتی که جادوگمه زدیم بالاشو نگاه بکنید. اینجا جادوگمه هستش، بالاش 1 2 تا بافت رکن داریم دیگه، همینقدر کافی هستش و میتونیم این رو کور بکنیم. برای کور کردنش الان ما ابتدای رج هستیم. ببینید 1 دونه میبافم، الان باید از زیر بافته بشه دیگه. البته میتونید به همین صورتی که براتون توضیح دادم چطور بافت رکن رو کور میکنید، میتونید به این صورت هم کور بکنید، هیچ فرقی نداره. ولی اگرم اون براتون سخت هستش، پس به ابتدای رج که رسیدید 1 دونه از زیر ببافید و دونه قبل رو از روش رد بکنید، یا به هر شکل دیگه هم که میتونید این رو کور بکنید، بلد هستید یعنی. دوباره این رو از زیر میبافم، چون که اینجا نباید خیلی سفت کور بکنید، معمولی. اگرم دوست نداشته باشید که گندمی بیفته میتونید از سمت رو کور بکنید. من الان از سمت زیر دارم کور میکنم، به این شکل در اومده. این رو من تمامش رو کور میکنم. من دونه ها رو کور کردم. فقط دقت کنید دوستان، این قسمت رو اصلا خیلی سفت کور نکنید، چون که خیلی سفت کور بکنید پای بچه رو اذیت میکنه، شل باید باشه. بعد دکمه ها رو من دوختم، ببینید به این شکل در میاد بافتمون. دکمه ها رو دوختم، بستم و بعد دیگه بافت ما تمام شده. فقط الان مونده این قسمت ها رو باید دونه بگیریم و این قسمت ها رو ببافیم. برای گرفتن دونه از این قسمت پشت شروع میکنیم که ابتدای رج هستش. ببینید لباس رو به همین صورت که من گذاشتم بذارید و این رو بیارید بالا و از دونه هایی که پایین هستش، ببینید این بافتمون رو از این قسمت ها، کلا این بافت رو به این صورت بافتیم که به دونه بگیریم. خب این رو به این صورت میکنید و از همین ابتدا دونه هایی که این شکلی است پایین هستش، اینا رو باید بگیرید.
همه این دونه ها رو میگیرید و روی میل میندازید به این صورت. به دونه های بالا کاری نداریم، اونا اصلا دونه نیستن، اینایی که قسمت پایین هستن دونمون هستش. اینا رو من میگیرم روی میل میندازم. الان دونه ها رو من گرفتم و روی میل انداختم. شما برای این بافت میتونید از حاشیه های دیگه هم استفاده بکنید. ببینید کلاهی که قبلا بافتم به این شکل از حاشیه، شما میتونید از روی این ببافید و به اندازه بگیرید که چند تا از این کلاه ها رو باید ببافید و بعد با استفاده از سوزن وصل بکنید. ببینید ویدیو این تو کانال هستش، اگر بخواید دیگه من اینجا این رو توضیح نمیدم. اگر خواستید این رو ببافید اون رو نگاه بکنید و از این بافت استفاده بکنید. و یکی دیگه این هستش که میتونید به صورت ساده ببافید. لباسی که قبلا من بافته بودم این هستش، ببینید اینم ویدیوش در کانال هستش، میتونید استفاده بکنید. برای پایین این لباس من از چین استفاده کردم که البته شما باید برای این لباس بیشتر ببافید که این قسمتی که دونه اضافه کردیم تا این قسمت پوشیده بشه. میتونید به روش ساده این رو ببافید. این هم دومین روش، ولی روشی که الان میخوام براتون توضیح بدم، ببینید من دونه ها رو شمردم 185 تا دونه شده که این 185 تا دونه همون مضربی از عدد 5 هستش. من میام دونه هام رو به این صورت میبافم. همین قسمت ببینید بافتتون رو باید به این سمت قرار بدید و از اینجا ببافید. میایید 5 تا دونه از رو میبافید. 4 تا دونه ببخشید. 2 تا، 3 تا و 4 تا دونه از رو میبافید. 1 دونه از زیر، یه ژوته. 4 تا از رو، 1 2 3 4 تا از رو، 1 دونه از زیر، 1 ژوته. 1 2 3 4 1 دونه از زیر، یه ژوته. تا انتها این رو به این صورت میبافیم. 1 2 3 4 1 دونه از زیر، 1 ژوته. به این صورت تا انتها من این رج رو میبافم. رج اول وقتی که دونه میگیرید ممکنه یکم براتون سخت بشه دونه گرفتن، میتونید از یه میلهای دیگه هم از این میلها هم استفاده بکنید. دونه ها رو داخل این میلها هم بذارید یا اینکه میل سیمی بلند استفاده بکنید. دوستان ببینید الان من اون رج رو که براتون توضیح دادم بافتم، بعد نمیخوام دیگه گرد بافی بکنم. این رو وقتی که به ابتدای رج رسیدم، اینجا ابتدای رج بود که نخ اضافه کرده بودیم، ببینید دونه اول رو در میارم. الان اینجا یه دونه، این دونه رو میذاریم اینجا به عنوان حاشیه که وقتی بافتیم این قسمت و این قسمت رو با هم دیگه بدوزیم. خب الان ببینید این دونه ها از زیر، اینجا از زیر بافته میشه. این رج دونه ها رو به شکلی که هستش میبافیم و این دونه‌ای که ژوته گذاشته بودیم، زده بودیم، از رو بافته میشه. الان اینجا 2 تا دونه از رو هستش. بعد دوباره اینا رو از زیر میبافم. دونه‌ای که ژوته هست از رو، دونه بغلیش هم از رو هستش. به این ترتیب یعنی 2 تا، 3 تا، 4 تا از زیر میشه این رج، 2 تا از رو. این رو هم میبافم. اون رج رو من بافتم، بعد دوباره الان اینجا برمیگردم و رج سوم رو میبافم. این نخی که اینجا اضافه کرده بودیم رو من با این نخی گره زدم که این رو بعداً برای دوخت ازش استفاده میکنیم. خب رج سوم، این دونه اول رو که در میارم، ببینید این دونه ها از رو هست، از رو بافته میشه. این دونه از زیر میبافم. این دونه ای هستش که ژوته زده بودم، اونم از زیر شده. الان رسیدم به اینجا که ژوته هستش. خب هر وقت به این ژوته که رسیدیم، یک ژوته اینجا میزنیم یا به این صورت، فرقی نمیکنه.
یک ژوته به این صورت میزنیم و که البته اینجا دونه اضافه میشه چون دیگه دوتا یکی نمی کنیم چون که میخوایم اینجا چین دار بیفته. بعد این دونه های زیر رو دوتا از زیر میبافم. دوباره رسیدم به این سوراخ، یک دونه ژوته میزنم. بعد دوباره 1 2 3 4 تا از رو هست، از رو میبافم. این دونه هایی که اینجا هستش ثابت هستش، فقط ما موقع یک رج در میون باید دونه اضافه بکنیم، ژوته بزنیم. ببینید موقعی که به این سوراخ ها رسیدیم یک دونه اضافه میکنم و بعد دوباره 2 تا 3 تا 4 تا از رو میبافم. اینجا 2 تا از زیر میبافم، دوباره به سوراخ رسیدم یک دونه اضافه میکنم یا همون ژوته میزنم. به این صورت این رج رو میبافم. 1 2 2 تا از زیر، یک ژوته، 4 تا از رو. این رج به همین صورت هست دوستان بافته میشه. ببینید اینجا اگه یه موقع سخت باشه برای بافتتون باید این میلاتون رو تغییر بدید، دونه ها رو تغییر بدید، جلو بیارید. ببینید به این صورت بکنید و ببافید. الان این قسمت رو، این رج رو من میبافم. خب این رج رو هم من بافتم. دوباره من برمیگردم. رج بعد دوباره دونه ها رو باید به همون شکلی که میبینیم ببافیم به این صورت. یعنی کلا بافت ما از 2 رج تشکیل شده و این ژوته هایی که هر دفعه میندازیم باعث میشه که دونه های ما بیشتر بشه و بافتمون چین دار بشه. الان این دونه هایی که از زیر بود را از زیر میبافم. این ژوته جزء دونه های رو حساب میشه. اینم روه، اینم روه، 3 تا از رو. دوباره اینا از زیر هستش، از زیر میبافم به این صورت. این دونه ها از رو هست، از رو بافته میشه. یعنی الان 1 2 3 4 تا از زیر هستش و 1 2 3 تا از رو. این رج رو میبافم. الان بافت ما ببینید به این شکل در اومده. دقت کنید که من بافت رو از اون اول به چه صورت گرفتم، شما هم به همون صورت بگیرید ببافید، وگرنه اگر اشتباه بگیرید بافتتون برعکس میشه. این روی لباس هستش، ببینید مدل باید به این شکل وایسه. بعد پس یک رج در میون باید ژوته ها رو اضافه بکنیم و یک رج هم دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم ببافیم. الان دیگه اینجا تکرار هستش، من یک کم دیگه این رو براتون توضیح میدم. باید این رو تا جایی ببافید که ببینید اون قسمتی که دونه اضافه کردیم، این قسمتی جاش یکم مشخص هستش، تا اینجا ببافیم که این رو بپوشونه. الان ببینید 2 تا سوراخ هستش اینجا افتاده. دونه اول رو در میارم، رجم رو دوباره شروع میکنم. اینجا این دونه هایی که از رو هست خب به همون شکل بافته میشه. بعد اینجا الان این دونه از زیر میبافم. این دونه هایی هستن که ژوته زده بودیم و الان زیاد شدن. 2 تا، این 3 تا از زیر هستش. رسیدیم به این سوراخ ها. به اینجا که رسیدید باید ژوته بزنید و بعد بقیه دونه ها 2 تا 4 تا دونه ها ثابت هستش. مدلمون رو توی این 4 تا دونه نمیزنیم. بعد دوباره رسیدیم به اینایی که به صورت گندمی هست. 2 تا از زیر، 3 تا از زیر شده. الان یک ژوته میزنیم و دوباره این 4 تا رو میبافیم. دوباره اینجا 2 تا، 3 تا از زیر، یه ژوته، این 4 تا از رو بافته میشه. همینطوری که جلوتر میریم یک رج در میون وقتی که ژوته میزنیم یا همون دونه اضافه میکنیم اینجا سوراخ میفته و تعداد دونه هامون هم زیاد میشه. حالا تا اونجایی که گفتم باید ببافیم و رج رو تکرار بکنیم. این رو به همین صورت میبافیم تا برسیم به اینجا. رج بعد دوباره دونه ها رو به همون صورتی که هستش میبافیم و رج بعد دوباره اضافه کردن دونه ها رو تکرار میکنیم تا جایی تکرار میکنیم که به اینجا برسه و بعد بافتمون رو کور میکنیم.
این قسمت رو من اینقدر بافتم. ببینید از این سوراخ هایی که تشکیل شده میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 و بعد رجی که ژوته میزدم و بافتم، بعد رج بعدش رو بافتم، بعد شروع کردم به کور کردن. برای کور کردن به این شکل باید کور بکنید که این حاشیه رو داشته باشید. ببینید دونه هایی که از زیر هست جهت دونه ها رو به این سمت بکنید برای اینکه راحت تر بتونید کور بکنید. بعد نخ سمت خودتون باشه و دوتا یکی بکنید. دونه های زیر به این شکل دوتا یکی میشن. من از سمت خودم کور میکنم که این حاشیه رو داشته باشیم و به صورت گندمی نیفته. پس دونه های زیر به این شکل کور میشه، دونه های رو هم که به شکل معمولی. دونه های رو هم براتون توضیح میدم. دونه آخر رو هم جهتش رو تغییر میدم و از رو کور میکنم. دونه های رو دیگه نیازی نیستش که جهتشون رو تغییر بدی و به همین صورت کور میشن. کل بافت رو باید به این شکل کور بکنیم که حاشیه‌مون به این شکل در میاد. من این قسمت ها رو همونطور که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید بافتمون به این شکل در اومده. این قسمت جلو هستش و قسمت پشت هم به این صورت در میاد و این قسمت دوخته میشه. بعد این مدل به این صورت هستش دیگه، دوختمون هم مشخص نیستش. برای قسمت بالا هم من بندینک دوختم، بافتم، یعنی بعد از داخل این رد کردم. شما هم میتونید این کار بکنید. اگر هم دوست نداشتید میتونید این قسمت رو با قلاب یه نخ وصل کنید، یه چند تا زنجیره بزنید، این سمت وصل بکنید به صورت جا دکمه در بیاد و این سمت هم یه دکمه بدوزید. حالا هر کدومی که خودتون دوست داشته باشید. و طریقه بافت بندینک هم تو کانالم هستش، اگر دوست داشته باشید. لباس هایی که بندینک داره تو اونها همه رو توضیح دادم، میتونید از اون طریق یاد بگیرید. بعد این قسمت پایینم که به این صورت هستش، 3 تا دکمه اینجا دوختم و قسمت پایین به این شکل در اومده. این لباسی که من بافتم دوستان فکر میکنم برای 6 تا 9 ماه کافی باشه، یعنی اندازش برای 6 تا 9 ماه هستش. بعد الان اندازه ها رو براتون میگیرم. از قسمت یقه من اندازه میگیرم، از اینجا تا قسمت پایین تقریبا 39 سانت شده و دیگه اندازه خاص دیگه که نداره. آستینا رو هم به این صورت میتونید تا بزنید اگر یکم بلند باشه. اگر بخواید برای سایز مثلا 1 سال ببافید، این قسمت بالا اگر با همین میل و همین نخی که من معرفی کردم میخواید ببافید، یه 6 تا دونه اضافه بکنید. بعد این 6 تا دونه رو 2 تاش رو قسمت جلو بذارید، یکی برای آستین ها بذارید، 2 تاش هم برای این قسمت، یکی برای این قسمت، یکی هم برای این قسمت. و بعد این قسمت ها رو که من فکر کنم گفتم 14 سانت هسته، شما 15 سانتی متر ببافید. بعد 1 سانت برای آستین اضافه بکنید. بعد این قسمت پایین رو بیشتر ببافید. شما از این قسمت که من بهتون گفتم مثلا برای 8 سانت بود، شما 10 سانتی متر ببافید و بعد این بافتتون رو شروع بکنید. بعد اگر بخواید بیشتر چین داشته باشه، این قسمتی که من دونه اضافه کردم یه ردیف، شما میتونید تو همین قسمت تو بعضی از دونه ها هم باز دونه اضافه بکنید، تو فواصل دونه اضافه بکنید چینش بیشتر بشه. دیگه اینو خودتون میتونید. به نظر من همینقدر چین کافی هستش، خیلی پهنم بشه خوب نمیشه، کامبایی هستش. بعد امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون بیاد و شما هم ببافید دوستان و لذت ببرید. که اگه خوشتون اومد عضو کانال بشید و از من حمایت بکنید. از همه شما تشکر میکنم. خدا نگهدار.